به نام خداوند جان و خرد. داستان مرد اعرابی و خلیفه از مثنوی معنوی مولانا، دفتر اول. در گذشته‌های دور خلیفه‌ای میزیست که حاتم طایی با همه سخاوتش به بخشندگی و اکرام او نمی رسید. فقر و نیازمندی را از میان برداشته و عدل و داد را برقرار کرده بود. بخشش او قوم و نژاد و ملیت نمی شناخت. عرب، عجم، رومی، ترک و همه قبایل از کان کرم او برخوردار می شدند. در زمان چنین خلیفه‌ای زن و مردی اعرابی در یک بادیه دوردست در نهایت تنگ دستی زندگی می کردند. شبی زن اعرابی با شوهر خود از اوضاع سخت زندگیشان می نالید. کین همه فقر و جفا ما می کشیم، جمله عالم در خوشی ما ناخوشیم. نانمان نی نان خورشمان درد و رشک، کوزمان نه آبمان از دیده اشک. جامه ما روز تاب آفتاب، شب نهالین و لحاف از ماهتاب. زندگی ما چنان آلوده به فقر است که روزها آفتاب لباس ماست و شبها زیرانداز و لحاف ما مهتاب است. از بس گرسنه ایم که قرص ماه را قرص نان میپنداریم و برای گرفتن آن دست به آسمان دراز میکنیم. از بس گرسنه ایم که اخلاق و مروت را هم فراموش کرده ایم و اگر مهمانی به ما روی آورد ممکن است شب هنگام لباسش را بدزدیم. وقتی زن گله و شکایت از زندگی سخت و مستمندانه را از حد گذراند، مرد اعرابی به نصیحت او پرداخت و او را به صبر و شکیبایی دعوت کرد. شوی گفتش چند جویی دخل و کشت، خود چه ماند از عمر افزونتر گذشت. عاقل اندر بیش و نقصان ننگرد، زان که هر دو همچو سیلی بگذرد. چرا اینقدر از کمبودهای زندگی حرف میزنی؟ همه چیز گذراست، هم دارایی هم نداری. اینها مانند سیلی می آیند و می روند. چیزی به آخر عمر ما نمانده. چرا باید غم فردا رو بخوریم؟ مگر نمی بینی که هزاران هزار حیوان بی آنکه فکر فردا بکنند رزق و روزیشان بدون این دوراندیشی ها می رسد؟ این پرندگان را ببین که بر شاخه های درختان آواز و ترانه سر می دهند و به رزق و روزی رسان اعتماد دارند. این همه غم و غصه که تو و امثال تو برای رسیدن به رزق و روزی دارید ناشی از این است که وجود رزق رسان را نمی توانید درک کنید. این فکرهای هراس‌آور مانند گرد و غبار تمام وجودت را گرفته و مانند داس جوانه‌های امید را از تو درو می کند. گرفتار وسواس این درست است یا آن شده ای؟ گرفتار چکنم‌های طاقت سوز زندگی شده ای؟ این همه غم‌ها که اندر سینه هاست از بخار و گرد بود و باد ماست. این غمان بیخ کن چون داس ماست، این چنین شد وانچنان وسواس ماست. مرد اعرابی مانند حکیمی دانا به نصیحت خود ادامه داد که تو همسر من هستی. همسر باید همرأی باشد، باید همراه باشد. من در زندگی قناعت را پیشه خود کردم و تو کاملا در راه خلاف این هستی و مرا سرزنش می‌کنی. جفت مایی جفت باید همصفت تا برآید کارها با مصلحت. من روم سوی قناعت دل قوی، تو چرا سوی شناعت می روی؟ اما زن به او امان نداد و فریاد زد ای حق باز ریاکار، من گول این افسون سخنان تو را نمی خورم. تو خودخواهی و نخوت خود را در قالب جملات قشنگ می پیچی و می خواهی من آن را قبول کنم. تو باید حال و کار ما را ببینی و شرم کنی. این زندگی است که تو برایم فراهم کرده ای و حالا از قناعت برایم حرف میزنی؟ تو از قناعت چه میدانی؟ فقط نامش را شنیدی و آن را نمیفهمی. اگر قناعتی گفته شده برای روح و روان است و اعتدال در برآوردن خواهش‌های نفس است، نه برای زندگی روزمره. چون این قناعتی است که پیغمبر ما نامش را گنج گذاشته، اما قناعت تو سراسر رنج است.
حالا تو که مایه رنج روان من هستی برایم لاف میزنی که قناعت پیشه کرده ای؟ بعد از این مرا جفت خود نخوان. من جفت انصاف و مروتم، نه جفت تو آدم دغلکار. از قناعت کی تو جان افروختی؟ از قناعت ها تو نام آموختی. گفت پیغمبر قناعت چیست؟ گنج. گنج را تو وا نمیدانی ز رنج. این قناعت نیست جز گنج روان. تو مزن لافه غم و رنج روان. تو مخوانم جفت، کمتر زن بغل. جفت انصافم، نیم جفت دغل. مرد اعرابی که حوصله‌اش سر رفته بود بنای مشاجره با او را گذاشت که ای زن طماع و نادان، اگر من جهان را از مروارید غلطان گرانبها پر کنم، وقتی قسمت تو نیست که از آن بهره بگیری تقصیر من چیست؟ و در آخر زن را تهدید به طلاق و جدایی کرد. ترک جنگ و ره زنی ای زن بگو، و نمیگویی به ترک من بگو. گر خمش گردی وگر نی آن کنم، که همین دم ترک خان و مان کنم. زن اعرابی وقتی دید شوهرش غضبناک و سرکش است و موضوع طلاق و جدایی را پیش آورده، مثل معمول از بزرگترین حربه زنانه خود استفاده کرد، گریه. و آنگاه به ملاطفت به مرد گفت: زن در آمد از طریق نیستی، گفت من خاک شماام نیستی. جسم جان و هرچه هستم آن توست، حکم و فرمان جملگی فرمان توست. گر ز درویشی دلم از صبر جست، بهر خویشم نیست آن بهر تو است. من که برای خودم چنین درخواستی نکردم، من خاک پای توام. اگر صبر و قرار من از دست رفت به خاطر تو و راحتی توست. تو همواره داروی دردهای من بودی. من چگونه میتوانم ببینم تو بی‌نوا و بی‌چیز باشی؟ تو مرا در دردها بودی دوا، من نمیخواهم که باشی بی‌نوا. جان و سر کز بهر خویشم نیست این، از برای توست این ناله و حنین. خویش من والله که بهر خویش توست، هر نفس خواهد که میرد پیش توست. ای کاش جان تو که همه وجود و روح و روانم فدای آن باد، از ضمیر پنهان من آگاه بود که همه حرفم به خاطر راحتی و رضای توست. با این همه وفا که به تو دارم، وقتی تو این حرفهای ناروا را به من میزنی، من از جان خودم بیزار میشوم که دلدارم درباره من چنین فکر میکند. حال که تو صلاح نمیدانی و نسبت به من اینطور فکر ناروا داری، من خاک بر سر مال دنیا و طلا و نقره می کنم و دیگر از آن دوری خواهم کرد. چون تو با من این چنین بودی بزن، هم ز جان بیزار گشتم هم به تن. خاک را بر سیم و زر کردیم چون، تو چنینی با من ای جان را سکون. من مطیع حکم توام، اینک این سر و کفن و این شمشیر. می نهم پیش تو شمشیر و کفن، می کشم پیش تو گردن را بزن. وقتی گریه زن از حد گذشت، از آن باران دیده محبوب، برقی بر دل آن مرد قناعت پیشه و بی همتا جهید. دلش لرزان شد و پشیمانی را با همه تلخی در خود احساس کرد. با شرمساری به زن گفت: مرد گفت ای زن پشیمان می شوم، گر بودم کافر مسلمان می شوم. من گنهکار توام رحمی بکن، بر مکن یک بارگیم از بیخوبان. کافر پیر ار پشیمان می شود، چون که عذر آرد مسلمان می شود. اکنون من به فرمان تو هستم، تیغ فرمانت را از غلاف بیرون بیاور و امر بفرما. هر چه فرمایی بی آنکه به بدی و خوبی آن توجه کنم همان خواهم کرد. مرد گفت اکنون گذشتم از خلاف، حکم داری تیغ برکش از غلاف. هرچه گویی من تو را فرمان برم، در بد و نیک آمد آن ننگرم. زن با آنکه خوشحال شد با کنجکاوی پرسید: این حرف را به صداقت میزنی یا حیله‌ای در کار توست که به سر درون من پی ببری؟ مرد در صداقت خود قسمها خورد و سرانجام زن گفت: یک خلیفه‌ای در شهر بغداد است که بخشش و سخای او مشهور خاص و عام شده.
اگر نزد آن خلیفه بروی مراد ما برآورده خواهد شد. مرد اعرابی گفت بدون علت و بهانه‌ای که نمی شود نزد شاه رفت. زن پاسخ داد تو باید هدیه‌ای برای خلیفه ببری و همین بهانه ملاقات تو با خلیفه باشد. بهترین هدیه همین آب باران است که در گودال خانه ما جمع شده. یک کوزه از این آب را پر کن و پیش شاه ببر و بگو گرچه خزانه پادشاه پر از طلا و جواهر است، اما چون این آب نادری هرگز در آنجا پیدا نمی شود. وقتی چون این هدیه گرانبهایی را نزد شاهنشاه بردی قطعاً خریدارش خواهد شد. مرد به هوش زن آفرین گفت و با غرور و افتخار گفت درست است، چه کسی میتواند چون این ارمغانی را برای خلیفه ببرد؟ اما آنها نمیدانستند که آب دجله از کنار بغداد میگذرد، رودخانه‌ای که پر از کشتی و ماهی است. مرد خوشحال و شادمان از زن خواست کوزه را از آب باران پر کند و آن را در نمدی بپیچد که در راه نشکند. مرد اعرابی آنگاه کوزه پر از آب گودال پیچیده در نمد را برداشت و با ترس و لرز از دزدان و شکستن کوزه روانه بغداد شد. از آن طرف زن نیز نذر و نیازها می کرد که این کوزه سالم به دست خلیفه برسد. سرانجام بر اثر مراقبت‌های سخت مرد و دعا و نذر و نیازهای زن کوزه آب به بغداد یعنی دارالخلافه رسید. از دعاهای زن و زاری او و از غم مرد و گرانباری او سالم از دزدان و از آسیب سنگ برد تا دارالخلافه بیدرنگ. وقتی به بارگاه خلیفه رسید درگاهی دید شکوهمند و سرشار از نعمت. مردمان نیازمند بیشماری بر آن درگاه چشم به راه رسیدن انعام خلیفه بودند. بخشش خلیفه که مانند خورشید و باران هر لحظه به نیازمندان می رسید هیچ تفاوتی بین کافر یا مؤمن، زشت یا زیبا نمی گذاشت. همه یکسان از عطاهای خلیفه بهره‌مند می شدند. دید درگاهی پر از انعام ها، اهل حاجت گستریده دام ها، دم به دم هر سوی صاحب حاجتی، یافته زان در عطا و خلعتی. بحر گبر و مؤمن و زیبا و زشت، همچو خورشید و مطر بل چون بهشت. وقتی مرد اعرابی به آن بارگاه بخشش و سخاوت رسید، دربانان به استقبال او آمدند و بر او گلاب پاشیدند. پرسیدند ای عرب بزرگوار، از کجا می آیی؟ مرد اعرابی شیفته از عظمت آن بارگاه گفت بزرگی من در این است که به درگاه خلیفه رسیدم. من غریبم و از دیاری دور به امید لطف خلیفه که آوازه او همه جای دنیا را فرا گرفته آمدم. من غریبم از بیابان آمدم، بر امید لطف سلطان آمدم. بوی لطف او بیابان ها گرفت، ذره های ریگ هم جان ها گرفت. آنگاه کوزه آب را پیش آنها گذاشت و گفت این هدیه بدان سلطان برید، سائل شه را ز حاجت وا خرید. آب شیرین و سبوی سبز نو، زاب بارانی که جمع آمد بگو. دربانان که از آن هدیه ناچیز خندهشان گرفته بود آن را پذیرفتند، زیرا که لطف پادشاه خوب و آگاه در همه ارکان دولت و ملت اثرگذار بود. هنگامی که خلیفه هدیه مرد اعرابی را دید و شرح حال او را شنید، دستور داد آن کوزه را پر از طلا کنند و افزون بر اینها عطایای دیگری نیز به او بخشید. خلیفه به دربانان گفت این کوزه را به او بدهید، اما وقتی خواست از بغداد برود او را که از راه خشکی آمد سوار کشتی کنید و از راه دجله به دیار او برسانید. وقتی اعرابی به کشتی نشست و آب روان دجله را دید از شرم خم شد و به سجده افتاد و از کرم آن شاه بخشنده و مهربان شگفت زده شد و با خود می گفت عجیبتر این که آن آب ناگوار را که نزد او مانند سکه تقلبی بود از من پذیرفت
و به جای آن مرا در دریای بخشش و رحمت خود غرق کرد. چون به کشتی در نشست و دجله دید، سجده می کرد از حیا و می خمید که ای عجب لطف آن شه وهاب را، وین عجبتر کو ستد آن آب را. چون پذیرفت از من آن دریای جود، آنچنان نقد دغل را زود زود. مولانا در این داستان بحث‌های مختلف و متفاوتی را ذکر می‌کند که بیان همه آنها ممکن نیست. بدین لحاظ فقط از یک دیدگاه معین توضیح داده می‌شود. مولوی در داستان قبل یعنی حکایت پیر چنگی به مبحث سخاوت رسید و با همین بحث آن را پایان بخشید. آن درم دادن سخی را لایق است، جان سپردن خود سخای عاشق است. جان شور تلخ پیش تیغ بر، جان چون دریای شیرین را بخر. ور نمیدانی شدن زین آستان، باری از من گوش دار این داستان. عاشق نه فقط مال خود را در راه خدا می بخشد، بلکه جان شور و تلخ خود را نیز در پیشگاه حضرت حق قربانی می کند و خداوند همان آب شور را به آبی شیرین و گوارا مبدل می سازد. با این مقدمه مولوی پلی می زند به همین داستان یعنی اعرابی و خلیفه و در ادامه آن را نقل می کند. در این داستان 5 عامل نقش دارند: مرد اعرابی، زن اعرابی، خلیفه، آب شور گودال و کوزه آب. تمامی شخصیت‌ها و عوامل سازنده این داستان در وجود همه ما هست. بنابراین گمان نکنیم که فقط شرح حال دیگران است و به ما مربوط نمی شود. حاش لله، این حکایت نیست هین، نقد حال ما و توست این خوش ببین. هر یک از این 5 نماد را خود مولوی در جاهایی از همین داستان اینگونه توضیح می دهد. ماجرای این زن و مرد ماجرای نفس و عقل است که وجودشان برای هر انسان، چه انسان خوب و چه بد، لازم و ضروری اند. زن نماد نفس خواهنده است و مرد سمبل عقل. ماجرای مرد و زن افتاد نقل، آن مثال نفس خود میدان و عقل. این زن و مردی که نفس است و خرد، نیک بایسته است بهر نیک و بد. این 2 پدیده در این جهان خاکی ما شبانه روز و مداوم در حال جنگ و تضاد هستند. زن یا همان نفس همواره در اندیشه و بیم حوائج زندگی یعنی آب و نان و سفره گسترده و مقام و شهرت است. نفس کارش این است که این ضروریات زندگی را به هر ترتیبی که باشد کسب کند، گاهی با قدرت و سروری و گاه به طور حقیرانه و خاکی شدن در مقابل قدرت. همانطور که زن اعرابی ابتدا با قدرت و پرخاشگری و سپس با خاکساری و حقارت از شوهرش خواست نزد خلیفه برود. وین 2 بایسته در این خاکی سرا، روز و شب در جنگ و اندر ماجرا. زن همی خواهد هویج خانقاه، یعنی آب رو و نان و خان و جاه. نفس همچون زن پی چاره‌گری، گاه خاکی گاه جوید سروری. اما مرد در این داستان نماد عقل است، نه آن عقل جزوی که به توصیه مولوی باید آن را رها کرد، بلکه عقلی که نماد معنویت انسان است، همان که مدام فکر و ذکرش خداست. عقل خود زین فکرها آگاه نیست، در دماغش جز غم الله نیست. این 2 برای ادامه حیات لازم و ضروری اند. نفس یا همان زن نیازها و امکانات مادی و جسمی ما را فراهم می سازد و عقل یا مرد نیازهای معنوی ما را ممکن می کند. انسان متعادل کسی است که این 2 گرایش را متعادل نگاه دارد. 3مین عامل این داستان خلیفه است. مولوی خلیفه را اینگونه معرفی می کند: لطف شاهنشاه جان بیوطن، چون اثر کرده است اندر کل تن. شاهنشاهی که بیوطن است، مکان ندارد،
در لامکان است، همان که در همه جسم انسان حضور دارد، همان قادر متعال که بخشنده است و به همه اجزای عالم از جمله همه انسانها فارغ از رنگ، نژاد و ملیت و دین و غیره توجه دارد. تو هر گونه می‌خواهی باش، نور مهر حضرت حق مانند خورشید بر تو میتابد، چرا که عشق او بدون قید و شرط است. هم عجم، هم روم، هم ترک و عرب، مانده از جود و سخایش در عجب. آب حیوان بود و دریای کرم، زنده گشته هم عرب زو هم عجم. چهارمین عامل کوزه و پنجمین آب است. در مورد این دو عامل اخیر خود مولوی این گونه توضیح می دهد: چیست آن کوزه تن محصور ما، اندرو آب حواس شور ما. کوزه همین بدن و جسم محدود ماست که 5 لوله دارد به نام حسهای 5گانه. ما از طریق این 5 لوله آب را از بیرون به درون و از درون به بیرون میفرستیم. کوزه‌ای با 5 لوله 5 حس، پاک دارین آب را از هر نجس. آب نماد همان آگاهی و دانستنی هایی است که از طریق این لوله ها یا حواس به درون ما می آید و ما را از پیرامونمان آگاه می کنند. همین آگاهی باعث شناخت ما از جهان بیرون از ما می شود. ما نیز از همین راه آنچه را که در درون این کوزه است به بیرون از خود منتقل می کنیم. مولوی با این مثال ساده می گوید که اگر آب تازه و پاک به درون کوزه ما برسد، روح و روان ما را سرشار از تازگی و صفا می کند. اما دریغا که اغلب مردم آب کهنه را که در گودال کویر خشک و حقیر آنان قرنهاست مانده تازه می پندارند و شگفتا که آن را با غرور به دیگران عرضه می کنند. آگاهی و ارزش‌های کهنه قرن‌های پیش را حق و حقیقت می‌پندارند و حاضر نیستند از آن کهنه‌ها و فرسوده‌ها دست بکشند و کوزه وجود خود را از آب تازه و گواره ارزش‌های نو پر کنند. خود مولوی نوگرایی را اصل تکامل می‌دانست و نوبت خود را نوبت فرو ریختن کهنگی می‌نامید. نوبت کهنه فروشان درگذشت، نو فروشانیم و این بازار ماست. اکنون این پرسش مطرح است که چه چیز در انسان بیشتر نگه دارنده کهنگی است؟ نفس. نفس چون دشمن تکامل است، نه تنها نمیتواند با تو موافق باشد، بلکه کهنه را عین نو میپندارد و به آن ایمان دارد. این است که زن اعرابی یا نفس به مرد پیشنهاد می کند آب گودال را برای خلیفه ببرد. مرد یا عقل که اینک با خاکساری و گریه زن مانند حضرت آدم گرفتار حوا یا نفس شده، این را می پذیرد و به همان راهی می رود که در داستان آفرینش آمده، با این تفاوت که اینجا نفس او را به سوی آفریدگار می فرستد. چرا؟ مگر نه اینکه نفس دشمن عبادت و نزدیکی به خداست؟ واقعیت این است که برای نفس حتی گرایش به خدا برای این است که خود را پروار کند. برای ارضای غرایز است. برای او عبادت به خدا اگر پاداشی از خلیفه نداشته باشد بی ارزش است. نتیجه عبادت به خدا باید تشفی انگیزه های او باشد. پیرامون خود را بنگریم. میلیون ها انسان مومن را می‌بینیم که قصد از عبادت آنان آشکارا یا پنهان دستیابی به امیال دنیوی است. دعاهاشان کسب ثروت، شهرت، لذت است که غذای نفس است. این است که مرد توصیه زن را میپذیرد و با آب شور و تلخ به سوی خلیفه بغداد میرود. اما آنجا پی میبرد که نفس تا چه حد او را گمراه کرده و نتیجه این که به آگاهی حقیقی میرسد. جالب است که مولوی از سرنوشت زن دیگر بحثی نمی کند، زیرا نفس باید همچنان وجود داشته باشد که جنگ تکامل جریان یابد. بدون نفس و جهاد اکبر با او تکامل ممکن نمی شود.
اما این تصویری که مولوی و دیگر عارفان از زن ارائه داده اند نشانه تحقیر زن نیست. در همین داستان مولانا نظری کاملا متفاوت در مورد زن دارد. زمان او زمان ستم بر زنان بود. زنان مانند ملک و اموال در مالکیت مرد بودند و مرد به هر نحوی که می‌خواست می‌توانست با او رفتار کند. در زمانی که تاریکی تاریخ بر همه به ویژه بر زن حکومت می‌کرد، مولوی با شهامت در اواسط همین داستان آنجا که زن اعرابی گریه می‌کند به صراحت مقام زن را از مرد نیز بالاتر می‌شناسد و می‌گوید: چون پی یسکن الیها شافرید، کی تواند آدم از حوا برید. یسکن الیها برگرفته از آیه 189 از سوره اعراف در قرآن مجید است که می‌فرماید: اوست خدایی که همه شما را از یک تن آفرید و از او نیز همسرش حوا را بنا نهاد تا به او آرام گیرد. در تفسیر این آیه غالباً گفته می شود که کسی که آرامش می بخشد خود می باید آرام و پاکدل باشد. آرام بودن قدرتی می خواهد که از نظر خدا زن واجد آن است. پس زن از مرد قدرتمندتر است. با چنان مقامی که زن دارد، مرد چگونه می تواند بدون زن زیست کند؟ مولوی در ادامه از قول حضرت رسول در مورد زن می گوید: پرتو حق استان معشوق نیست، خالق استان گویا مخلوق نیست. زن برخلاف تصور عامه معشوق و ارضا کننده غرایز مرد نیست، بلکه پرتویی است از نور و جمال خدا. گویی خود زن خالق است، نه مخلوق. مولانا در این ابیات اهمیت زن را در صفت مهرآمیز و عاطفی او می‌داند که ترجمان صفت رحمت الهی است، نه جنبه‌های جسمی و جنسی او. اگر مردی جنبه‌های عاطفی و احساسات لطیف زنان را درک کند، قطعاً از آن طریق به حق و حقیقت راه پیدا می‌کند. چنانکه ابن عربی نیز در کتاب فصوص الحکم زن را والاترین مظهر خدا می‌داند و وصلت با او را همتراز با اتحاد عاشقانه با خدا برمی‌شمرد. بر اساس نظر ابن عربی که بسیاری از شارحان مثنوی بدان استناد جسته‌اند، مرد فقط جنبه فاعلی دارد، بدان سبب که مرد زن را باردار می‌کند. اما زن هم جنبه فعل پذیری یا انفعالی دارد و هم جنبه فاعلی، از آن رو که هم از مرد نطفه میپذیرد و هم نطفه را میپروراند و آن را به انسانی کامل مبدل میسازد. در مثنوی ابیاتی هم در ذم زن هست، ولی آنها نظر شخص مولوی نمیتواند باشد، بلکه نقل قول است از قشریون و عامه. در نهایت این که مولوی با ابزار زمان خود کار می‌کرد و میبایست نظریات خود را در قالب همان ابزارهای شناخته شده زمان خود بیان کند.